درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم. ما از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان تا الان 18 برنامه رو ضبط کردیم. رسیدیم به پادشاهی جمشید. شروع پادشاهی جمشید بود و بازم پی میگیریم در این برنامه 19 با ادامه صحبت‌های پدر هومر در مورد پادشاهی جمشید. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و درود و آفرین بیشتر به رزماوران خوب میهنم، زنان و مردان آزاده‌ای که با کاخ صد ستون ستمبارگی های حکومت ننگین دامن ضحاکی را در هم نکوبند از پای نخواهند نشست. همه شما درود میگویم، به ویژه به تو افشین بسیار گرامی که میدانم که برای پیگیری این برنامه ها چه رنجی بر خود هموار میکنی. هم از تو سپاسگزاری میکنم، هم از دیگر فرزندان خوبم که پای این سخن می نشینند. در نشست پیشین کارنامه جمشید را در گرامینامه وندیداد پی گرفتیم و دیدیم که آهورامزدا با جمشید به همپرسگی نشست و از او خواست که دینگذار او باشد. جمشید این درخواست آهورامزدا را نپذیرفت و گفت من زاده و آموخته نشدم که دین آگاه و دین بردار تو در جهان باشم. آهورامزدا گفت بسیار خوب، پس بیا جهان مرا فراخی بخش، از جهان مرا ببانان و به نگاهداری جهانیان سالار و نگاهبان آن باش. جمشید در پاسخ گفت آری، این حال من است. من جهان تو را فراخی بخشم، من جهان تو را ببانانم و نگاهداری جهانیان سالار و نگاهبان آن باشم. به شهریاری من نه باد سرد باشد نه باد گرم، نه بیماری و نه مرگ. سرپیچی جمشید از فرمان اهورامزدا را هم با داستان موسی به همسنجی گذاشتیم و دیدیم که روزی هنگامی که موسی بزچران گله پدرزن خود را شبانی میکرد، در بیابان بته افروخته ای دید که آتش گرفته ولی نمیسوزد. با کنجکاوی به سوی آن بته آتش گرفته رفت و ناگهان آوایی از درون آتش شنید که میگفت ای موسی پیشتر نیا، اینجا که ایستاده ای زمین مقدس است، نعلین از پایت برگیر. موسی بیچاره ترسان و لرزان پرسید تو که هستی؟ گفت من یهوه پروردگار تو هستم، میخواهم به پیامبری از سوی من نزد فرعون بروی، به پیام مرا به فرعون برسانی. موسی گفت قربان بارالله، من در سخن گفتن ناتوانم، من لکنت زبان دارم، مرا چه به پیامبری و پیام رسانی، خواهش میکنم کس دیگری بفرست. و آنگاه خشم یهوه بر موسی مشتعل شد. این خشم آتشگونه است. خشم یهوه همانند آتش بر سر موسی بیچاره این شبان بزچران ریخت. و این نشان میدهد که در دینهای ابراهیمی جایی برای چون و چرا کردن و از پسند و از گزینش و از خواست خود سخن گفتن یا حتی از توانمندی های خود سخن گفتن در میان نیست. اگر تو باورمند به الله هستی نمیتوانی در برابر فرمان الله و پیامبر الله و آیت الله و حجت الله و امام و نایب امام و دیگر جیره‌خواران الله چون و چرا کنی. همان گونه که الله به ابراهیم گفت پسرت را برای من بکش، تو هم باید بکشی. همان گونه که به موسی گفت به قوم بگو هر یک از شما از این سوی اردو تا آن سوی اردو هر یک از شما برادر و همسایه خود را بکشید، باید بکشید. اگر گفت مادرت را برای من بکش، باید بکشید. چرا که در اینجا راه بهشت
از دریای خون میگذرد، نه از راه خرد و اندیشه و دانش. پس قاتلوا فی سبیل الله، قاتلوهم لا تکون فتنه، وگرنه خشم الله بر شما مشتعل خواهد شد، چنانچه بر موسی مشتعل شد. در هستی شناسی ایرانی چنین نیست. خشم و کینه کار دیو خشم خونین درفش است، نه کار اهورامزدا. آن الله است که مکار و جبار و منتقم و ذو منتقم و مذل و قاسم الجبارین نام دارد، نه اهورامزدا. در هوای این گونه هستی شناسی است که اهورامزدا به جمشید میگوید، یا بهتر است بگوییم به جم، چون شید بر نام او یا فروزه او یا عنوان اوست، نام او جم است، تا پس می شود جم شید، جم درخشنده، جم خورشید گونه. خب بسیار خوب جم، اکنون که پیامبری مرا نمیپذیری، پس بیا جهان مرا ببالان، بیا سالار و نگاهبان جهان من باش. جمشید این پیشنهاد را میپذیرد. آنچه که از جانمایه این سخن دانسته می شود این است که در هستی شناسی ایرانی آدمی دستیار خداست، نه بنده علیل و ذلیل و بیمار و ناتوان و کمتر از پشه او، آنگونه که عبدالبها به پیروان خود آموزش داد. این مناجات عبدالبها را همیهنانم برای شما خوانده بودم، نمیدانم در کدام یک از برنامه ها، ولی جا دارد امروز در داستان جمشید یک بار دیگر این مناجات را بخوانیم و به ایرانی بودن خود بمالیم. ببینید چگونه این مرد به پیروان خود چه آموزه‌ای میدهد، چگونه نیایش کنند، چگونه مناجات کنند. و آن شیوه برخورد جمشید با اهورامزدا را هم کنار این بگذارید تا ببینید که از کجا به کجا آمدیم. عبدالبها میگوید چنین مناجات کنید: بارالها، چون به خود بنگریم، خیشتن را از ذره کمتر و از پشه کهتر و پستتر یابیم. آدمی از پشه هم کمتر است در این هستی شناسی. پاکی از دانا، ما بیچاره ایم، آواره ایم، افتاده ایم، ذلیلیم، حقیریم، ضعیفیم، رحمتی فرما. حالا این رو برابر بگذارید با آنکه اهورامزدا به جمشید گفت بیا جهان مرا ببالان، بیا جهان مرا بگستران، رحمتی فرما. این بندگان ناتوانت را از قیود هستی آزادی بخش، یعنی ما را بکش، بیا جان از ما بگیر. این زندگانی آلوده بننگ ذلت و حقارت و ضعف و ناتوانی را که به ما بخشیده ای ارزانی خودت باد، جان از ما بگیر و از بند این همه ذلت و حقارت و خواری رهایی من بخش. چرا که ما گناهکاریم، ما خطاکاریم. اینها سخنان من نیست، همیهنانم اینها سخنان مناجات عبدالبهاست. ما گناهکاریم، ما خطاکاریم، ما غافلیم، ما زاهلیم، مستمندانیم، مرحمتی کن. فقیرانیم، از بحر غنا نصیبی بخش، نصیبی ببخش. محتاجیم، علاجی ده. ذلیلانیم، عزتی بخش. ذنوب اعظم ما را ببخش، یعنی گناهان بزرگ ما را ببخش. ما بیچارگانیم، درماندگانیم، افسردگانیم، پژمردگانیم، افتاده ایم، ذلیلیم، بی سر و سامانیم. از قصورمان درگذر و ذنوب ما را ببخش.
شما به من بگویید هم میهنانم فرزندان خوبم، در چنین فرهنگی، در چنین آیینی چگونه جوانانی بالا برخواهند افراشت؟ چگونه مردمی رزماور، رزمنده، جمشیدگونه برای بالاندن جهان، برای پیشبرد جهان به سوی بهترین ارزش‌ها، یا اینکه این همه خواری و ذلت و پستی که آدمی به آن دهان میگشاید که من ذلیلم، ضعیفم، ناتوانم، بدبختم. ببینید در فرهنگ ایران آدمی نه تنها ذلیل و علیل و افتاده و بیچاره و فقیر و افسرده و مستمند و کمتر از پشه نیست، بلکه دستیار خدا و همکار خدا در آفرینش و سالار و سرور و پاسدار جهان است. اگر ما اینها را نگوییم، داستان جمشید یا هر یک از دیگر داستانهای شاهنامه را به تنهایی بخوانیم بی نگاه به این کرانه ها، گمان میکنم که به همان گمراهی خواهیم افتاد که پدران ما در سده‌های گذشته افتادند و پیایند آن گمراهی این حکومت ننگین دامن است که امروز به دست خود ما بر سر کار آمد. چرا که ما از خانه پدری دور افتادیم. ما فرهنگ نیاکان را فراموش کردیم. از یاد بردیم که ما شاهزادگانیم، نه بیچارگان، نه ذلیل، نه علیل، نه خوار. در زامیادیشت که از زیباترین و شورانگیزترین یشت‌های اوستاس و سرودهای رزمی ایرانیان است، فر و شکوه کیانی که آدمی از آن برخوردار است ستوده می شود. بهتر است بگوییم فرد آدمی این گونه ستایش می شود. این ستایش را پیشتر نیست برای شما خوانده بودم، باز هم می خوانم تا بدانید که چه بلایی به سر باغ آمد. از آن سرود فرد کیانی زامیادیشت رسیدیم به حکومت اسلامی، رسیدیم به مناجات عبدالبها. حالا نگاه کنید. فرد کیانی نیرومند مزدا آفریده را می ستاییم. آن فرد بسیار ستوده، زبردست، پرهیزکار، کارآمد و چالاک را که برتر از دیگر آفریدگان است. فردی که از آن اهورامزداست که اهورامزدا بدان آفریدگان را پدید آورد، فراوان و خوب، فراوان و زیبا، فراوان و دلپذیر، فراوان و کارآمد، فراوان و درخشان. تا آنان، یعنی ما مردم، من، تا آنان گیتی را نو کنند، گیتی پیر ناشدنی، نامیرا، تباهی ناپذیر، ناپژمردنی، جاودان زنده، جاودان بالنده و کامروار. اکنون شما پسران و دختران خوب من این فر و شکوه کیانی را با آن پستی و خارشماری آدمی در دیانت بهایی که برگرفته از دیگر دینهای ابراهیمی است، از یهودیت و مسیحیت و اسلام و شاخه‌های آنها، به هم سنجی بگذارید تا بدانید که از کدامین بلندا به کدامین ژرفا فرو افتادید. تا بدانید که به گفته جاویدنام مسعود سپند چه بلایی به سر باغ آمد. جمع هورچر که دارای فر کیانی است، نه خوار و ذلیل و حقیر و از پشه کمتر، پیشنهاد اهورامزدا را میپذیرد که بیاد جهان مرا ببارد. چرا که بر پایه آموزه های فرهنگ ایران ساختن، آباد کردن، افزودن، بالاندن، جهان را فراخی بخشیدن، مهر ورزیدن، شادی پراکندن و سالاری و سروری کار آدمی است، نه از پشه کمتر. نه خود را بنده خوار و ذلیل و ناتوان خدا شمردن و همانند گوسپندی بی ارزش
سر در آخر دینگزاران و دینکاران فرو بردن. در بینش ایرانی آدمی دستیار خداست، نه بندی خدا. خویشکاری آدمی این است که با کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک زمین را جشنگاهی بسازد برای خود و برای آب و خاک و گیاه و جانور و دیگر باشندگان روی آن، نه رنگین کردن خاک با خون دیگران. آنگاه جم هورچر مرا پاسخ گفت. گفتگوی اهورامزدا با زرتشت. اهورامزدا خداوند جان و خرد به زرتشت گزارش می کند. می گوید من نخستین بار به جمشید گفتم و جمشید نپذیرفت که دینگذار من باشد. گفت من نمیپذیرم، با خرد من سازگار نیست. گفتم بسیار خوب جمشید جان، پس بیاد جهان مرا فراخی بخش. آنگاه جم هورچر مرا پاسخ گفت من جهان تو را فراخی بخشم. ببینید خداوندا، جهانی که تو آفریدی نارسا بود، ناتمام بود. من آدمی به یاری تو می آیم تا جهان نارسای تو را به رسایی برسانم. من جهان تو را ببالانم، من جهان تو را شکوه بخشم. این کار من است، کار آدمی. من جهان تو را ببالانم و به نگاهداری جهانیان سالار و نگاهبان آن باشم. به شهریاری من نه باد سرد باشد، نه باد گرم، نه بیماری و نه مرگ. پس من که اهورامزدایم او را 2 زین بخشیدم، سورای زرین و اشترای زرنشان. زین همان رزمابزار است، جنگ ابزار، اسلحه. او را 2 زین بخشیدم، 2 جنگ ابزار بخشیدم. زندان، واژه زندان هم در آغاز به جایی گفته میشد که جنگ ابزار را در آن می انباشتند یا انبار می کردند. زندان یعنی جای زین، جای زینه، جایی که در آن جنگ ابزار هست، پادگانی که در آنجا جنگ ابزار گرد می آورند. امروز شده است جای مردم، به جای جنگ ابزار مردم رو در اونجا می چپانند. به یاد داریم که برنامه تحمورس هم زیناوند دارنده جنگ ابزار بود، ولی در اینجا برای ابزار به کار رفته است. اینها رو میگویم برای کسانی که میخواهند نگاه داشته باشند به اوستا و وندیداد، چم این واژه ها رو به درستی بدانند. و سورای زرین و اشترای زرنشان هم نام 2 ابزار است که در اینجا اهورامزدا به جمشید میدهد تا بدانها جهان را بباناند و بگستراند. آرشی درست این 2 واژه هنوز به درستی شناخته نشدند. ما نمیدانیم که این 2 ابزار چگونه ابزاری بودند. برخی گفتند گونه ای سیخ و برخی دیگر خیش را پیشنهاد کردند یا گاوهن، و گروهی نیز گفتند که سورا ابزاری آوایی است مانند نفیر یا گاودم و واژه سور عربی را نیز برآمده از همین واژه دانستند. آنچه شایان ژرفنگری است همکاری خدا و آدمی است. من در اینجا به این نکته میپردازم که این 2 ابزار چه بودند، چون همه کسانی که در زمینه اوستا شناسی کار میکنند هنوز نتوانستند به درستی به ما بگویند که این 2 ابزار چگونه ابزاری بودند. از دید من هم ارزش زیادی ندارد. آنچه که ارزش دارد همکاری خدا و آدمی است در راستای پیشبرد آن به سوی ارزش‌های برتر. پس دانسته می شود برابر این داده ها جهان آفریده اهورامزدا یک جهان رسا و بالنده نبود. به یارمندی آدمی است که جهان بالنده می شود، جهان فراخی پیدا می کند، گسترش می یابد و به سوی شادزیوی پیش می رود. آنگاه به شهریاری جم 300 زمستان به سر آمد. چرا اینها رو میخوانم همین الانم؟ چرا از شاهنامه دور افتادیم؟
از داستان جمشید، برای که کردوکار جمشید و جایگاه جمشید در بینش ایرانی، در هستی شناسی ایرانی باید از اینجا شناخته بشود و خود شاهنامه هم بر همین بن پایه ها سروده شد. یعنی داستان جمشید برآمده از این بن هست. از این رو هست که ما باید به این بن برگردیم و این بیخ را آنگونه که هست بشناسیم. پس یک بار دیگر آنگاه به شهریاری جم در روزگار پادشاهی جم 300 زمستان به سر آمد، یعنی 300 سال گذشت و این زمین پر شد از رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان. یعنی جا برای همبودگاه تنگ شد، مردم رو به فزونی گذاشتن، شمار مردم رو به فزونی رفت و رمه ها و ستوران و مردمان بر این زمین جای نیافتند. زیستگاه برای مردم تنگ آمد، شمار مردمان، گاوان و گوسپندان و الاغان و سگان فراوان شد و آتشان. پس من اهورامزدا به جم هورچهر آگاهی دادم. ببینید باز هم همکاری میان خدا و آدمی بسیار بسیار شورانگیز است. این نکته اگر اندکی ژرف بنگرید بسیار شورانگیز است. نکته‌ای که در فرهنگی که نشان میدهد آدمی همکار خداست. پایگاه والای آدمی را بنگرید تا به کجا میرسد؟ میشود همکار خدا، خودش خداگونه میشود. به او آگاهی دادم، نمیگوید به او فرمان دادم. میگوید اهورامزدا میگوید من به جم هورچهر آگاهی دادم. ای جم هورچهر، برنامه او را هم میگوید. خود اهورامزدا به جم میگوید جم هورچهر. هور همان خور یا خورشید است، خورشید چهر، زیبا. ای جم زیبا، پسر ویونگهان، این زمین پر شد و برآمد از رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان و رمه ها و ستوران و مردمان بر این زمین جای نیابند، زیستگاه برایشان تنگ است. آنگاه جم به روشنی به سوی نیمروز به راه خورشید فراز رفت. نیمروز همان جنوب است. این نخستین کوچ مردم، کوچ بزرگ مردمان است به سوی جنوب. پس مردم زیستگاه بر آنها تنگ شد و نخستین کوچ آغاز شد. او این زمین را به سورای زرین برسفت و به اشترا بشفت و چنین گفت، با همون دو ابزاری که اهورامزدا به او داده بود، و چنین گفت: ای سپندار مز. رو به زمین میکنه. جمشید این بار با زمین سخن میگوید. سپندارمز نام یکی از امشاسپند بانوان است که همان زمین است. ای سپندارمز، به مهربانی فراز رو. ای زمین، گسترده بشو، خود را بگستران و پیش و بیش فراخ شو که رمه ها و ستوران و مردمان را برتابی، که جا برای زیستن شمار بیشتر از مردم و گاوان و گوسپندان و الاغان و شتران و سگان و آتشان سرخ باشد. واژه سفتن که در این فراز آمد همان سوراخ کردن و شکافتن و سنبیدن است که در اینجا میتوان آن را به سینه زمین را شخم زدن و آبها را از راه کندن زمین جابجا کردن، از راه همان کنات یا کاریزها برگرداندن. میتوان بگوییم که چنین کرد. و شفتن نیز چکیدن و خاریدن و خراشیدن است. سپندارمز یا سپنتا آرمیتی که آرش آن را اندیشه، از خودگذشتگی، بردباری، سازگاری، ترازمنشی، فروتنی و خرد رسا نوشته‌اند. یکی از امشاسپند بانوان یا پرتوهای ششگانی گوهر هستی بخش خداست و در گروه سگانی امشاسپند بانوان که سپندارمز، خرداد و امرداد هستند جای دارد. افشین گرامی به من یادآوری خواهد کرد که
در آینده پس از به فرجام رساندن این داستان سخنی داشته باشیم درباره امشاسپندان و جایگاه ورجاوند این امشاسپندان در بینش ایرانی. سپندارمرز یکی از برجسته ترین نمادهای مادر خدایی اهورامزدا دانسته می شود. این امشاسپند بانو در جهان مینو نماد دوستداری، بردباری و فروتنی اهورامزدا و در جهان استومند یا در گیتی نگاهبان زمین و پاکی و باروری و سرسبزی آن است. ایزدبانوان آبان یا همان اردویسار آنهیتا و ایزدبانو دین که همان چشم خورشیدگونی درون نگر یا وجدان آدمی است و ایزد بانو اشی که ایزد دارایی و توانگری است از همکاران او هستند. از سوی دیگر یکی از دیوان بدکار از جنس آخوندها به نام فرومیتی که دیو ناخشنودی و خیره سری است همیشه با او در ستیزی آشتی ناپذیر است. برخی از اوستاشناسان سپندارمز را همان زمین دانستند و برخی دیگر بر این باورند که این نام در آغاز آراماتا بوده که آرش آن مادر زمین است یا مادر زمین یا مادر زمین. با این داده ها در میابیم اینجا که جمع هورچر از سپندارمز میخواهد که به مهربانی فراز رود و خود را بیشتر بگستراند، به گونه این نمادین اشاره است به نخستین کوچ مردمان از سرزمین‌های ناشناخته برای زندگی بهتر. و می‌دانیم که هرگاه در پی فزونی زهوزات زیستگاه برای زیستمندان تنگ آمده، مردمان به همراه جانوران خانگی رو به سرزمین‌های ناشناخته کردند. در اینجا میتوان گفت که این فراخی زمین به گونه نمادین نشان از همون کوچهای بزرگ مردمان دارد و فراموش نکنیم که در این گونه کوچها مردم آتشان سرخ را هم با خود می بردند، چرا که در آغاز برانگیختن آتش کار آسانی نبود. پس اکنون که آتش داریم آن را زنده نگه داریم و با خود ببریم، نگذاریم آتش خاموش بشود. در دوره‌های پسینتر که شیوه برانگیختن آتش شناخته شد، بردن آتش سپنتا یا مقدس، آتش مقدس زرتشتیان، از جایی به جایی به گونه یک آیین درآمد. به جایی رسیدیم که می توانیم دوباره اگر آتش خاموش شد آتش برانگیزیم، ولی آتش مقدس را با خود جابجا می کردیم، چرا که آن آتش مقدس دیگر گونه بود از دیگر آتشان. آتشی بود که جز با چوبهای خوشبو و پاک در آن چیزی نمی‌ساخت. یعنی در آن آتش مقدس چیزهای آلوده نمی‌توانستی بگذاریم. هر چیزی رو نمی‌توان خوراک آتش مقدس کرد. همان گونه که پس از یورش تازیان بیابانگردی بی فرهنگ و نیابوم اهورایی ما، شمار بزرگی از هممیهنان زرتشتی از دست زشتکاری‌های مسلمانان به هندوستان گریختند و نخستین چیز با ارزشی که با خود بردن همان آتش فروزان بود که با فروزه های آسمانسایش آرزوها و کامهایشان را به درگاه اهورامزدا فرا می برد. این آیین هنوز هم اگر اندکی ژرف بنگریم در برگزاری آیین‌های المپیک بر جای مانده است و می‌دانیم که آتش المپیک را به نشان آن آتشی که پرومتئوس از ایزد ایزدان دزدید و فرادست آدمیان گذاشت همراه با آیین‌های ویژه از یونان به جایگاه بازی‌های المپیک میبرند و پس از پایان بازی‌ها با آیین‌های ویژه دوباره آنها را به یونان باز برمیگردانند. پس جمع این زمین را 1/3 بیش از آنچه پیشتر بود فراخی بخشید و بدانجا رمه‌ها و ستوران و مردمان فراز رفتند به خواست و کام خیش، چنان که کام هر کس بود. در اینجا با دو فراز یا فروزی دیگر از فرهنگ و هستی شناسی ایرانی
که ارزش بسیار والایی برخوردارند آشنا می‌شویم. نخست اینکه این جمشید است که زمین را فراخی می‌بخشد، نه اهورامزدا. به سخن دیگر کار به دست آدمی انجام می‌پذیرد، نه به دست خدا. خدا و آدمی شانه به شانه هم در کار آفرینش و بالش و گسترش جهانند. هیچ نشانی از توکل و جبر و سرنوشت محتوم و یاوه‌های دیگری از این دست در میان نیست. آنچه هست کار است و کوشش پیگیر در پرتو خرد و اندیشه نیک و همکاری و همدلی میان مردم و میان آدمی و خدا. دوم اینکه جمشید مردمان و ستوران را با زور و فشار وادار به کوچ و جابجایی نمی کند. این کوچوران به دلخواه خود آنچنان که کام هر کس بود زیستگاه نخستین خود را رها می کنند و در جستجوی سرزمین‌های ناشناخته می روند. آمریکا و استرالیا و نیوزیلند هم در پی این گونه رفتنها پیدا شد. با این ناهمسانی که نخستین گروه مردمانی که از انگلستان به استرالیا رفتند به زور برده شدند، نه به کام. ولی در بینش ایرانی دیدیم که این جابجایی ها همه به خواست و کام مردمان بود. آنگاه به شهریاری جمع 600 زمستان به سر آمد و این زمین دوباره پس از 600 سال دیگر پر شد از رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان. و رمه ها و ستوران و مردمان بر این زمین جایی نیافتند. پس آنگاه من به جمع هورچر گفتم ای جمع هورچر پسر ویونگهان، این زمین پر شد و بر هم آمد از رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان. و رمه ها و ستوران و مردمان بر این زمین جای نیابند. آنگاه جمع به روشنی به سوی نیمروز به راه خورشید فراز رفت. او این زمین را به سورای زرین برسفت و به اشترا بشفت و چنین گفت ای سپندار مست، به مهربانی فراز رو و بیش فراخ شو که رمه ها و ستوران و مردمان را برتابی. بدین شیوه کوچ بزرگ دیگری انجام گرفت. پس جمع این زمین را 2/3 بیش از آنچه پیشتر بود فراخی بخشید. ببینید همه جا کار به دست جمشید انجام میگیرد. این جمشید است که زمین را فراخی میبخشد و بدانجا رمه ها و ستوران و مردمان فراز رفتند به خواست و کام خویش، چنان که کام هر کس بود. آنگاه به شهریاری جمع 900 زمستان به سر آمد و این زمین پر شد باز هم از رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ درخشان سوزان. و رمه ها و ستوران و مردمان بر این زمین جایی نیافتند. خب بدین گونه چند کوچ پیاپی که دنباله اینها را نمیخوانیم چون باز هم دنباله دارن، همه این کوچها به فرجامی خوش میرسند. اکنون میرسیم به بخش دیگری از داستان جمشید که نشان دهنده یکی از شالوده های بنیادین فرهنگ ایران شهری و نخستین سنگ زیرساخت دموکراسی یا مردم سالاری است. دانشپژوهان جوان را به ژرف نگری در این بخش از داستان جمشید فرا میخوانم و خواهش میکنم به هنگام بررسی وندیداد یا دیگر کهن‌نامه‌های ایرانی واژه به واژه هر گزارش را گرامی بدارید. برای هر واژه بدرنگید، بیاندیشید، ژرف بنگرید تا همه کرانه‌های پیدا و ناپیدای نهفته در درون این واژه ها را دریابید. خب ببینیم که این گرانمایگی که آن را نخستین سنگ زیرساخت دموکراسی در تاریخ جهان نامیدم چیست؟ میگوید دادار اهورامزدا بر کرانه رود دائیتیای نیک در ایرانویژ نامی، این نخستین بار است که نام ایرانویچ
یا آریان و اجا یا ایران برده می شود. با ایزدان انجمنی فراز برد. ببینید یک بار دیگر از نو بخوانیم، بسیار بسیار مهم است. اگر این سخنان نفهمیم فرهنگ ایران را نمیفهمیم. دادار اهورامزدا بر کرانی رود دائیتیای نیک در ایرانویژ نامی با ایزدان انجمنی فراز برد. یعنی خدا به تنهایی بسنده نبود، خودش را بسنده نمیدانست، خرد همه دانا نبود، ایزدان را با خود برد به این انجمنی فراهم آورد خدا و ایزدان، همه دستگاه یزدانشناسی ایرانی، همه با هم رفتن در کنار رود دائیتیای نیک نشستند تا با من و تو هم پرسگی کنند. انجمنی فراهم شد از خدا، ایزدان و مردمان، با هم گفتگو کنیم. بلایی در کار رسیدن است، با این بلا چه کنیم؟ دائیتیا نام یکی از رودهای اساطیری در ایرانویژ است. برخی از پژوهشگران آن را رود ارس و برخی دیگر رود زرافشان دانستند، ولی در روزگار ساسانی این نام به رود سند داده شد. من به درستی نمیدانم کدام یک از این هاست. هر یک از اینها رو میتوان گفت که رود دائیتیای نیک است. خب آنچه که برای ما در این برنامه مهند است جای این رود نیست، آن رخدادی است که در کنار این رود رخ داد. ببینیم چه شد. پس از یک سو اهورامزدا با ایزدان، با دستگاه یزدانشناسی خود انجمنی گرد آورد، آمدن در کنار رود دائیتیای نیک. جمشید خوبرمه بر کرانه رود دائیتیای نیک در ایرانویژ با برترین مردمان انجمنی فراز برد. از این سو جمشید هم از برترین مردمان، یعنی خردمندان، آگاهان، دانشوران، انجمنی فراز برد. همه با هم رفتن بنشینن به هم پرسگی و رایزنی. دادار اهورامزدا بر کرانه رود دائیتیای نیک در ایرانویژ نامی با ایزدان مینوی بدان انجمن درآمد. به این کنکاشستان، به این مجلس شورا درآمد. جمشید خوبرمه بر کرانه رود دائیتیای نیک در ایرانویژ نامی هنگام مردمان گرانمایه بدان انجمن درآمد. همه با هم رفتن در یک کنکاشستان. ای کاش که این شوری که در دل من هست در دل همه شما میافتاد. من به راستی گاه از شور به گریه میافتم. این همه اندیشه زیبا که نیاکان ما چگونه میاندیشیدن. دست من رو میگرفتن میبردن در یک کنکاشستان، در یک نشستنگاه، در یک شورا، در یک جای رایزنی در کنار ایزدان می نشاندن. یعنی ایزدان به تنهایی نمی توانستند بیندیشند، به من نیاز داشتند از من بپرسند که هومر گرامی چه کنیم و من با آنها رایزنی کنم، آنها به من بگویند، من با آنها بگویم، من آدمی. به باور شما این نکته شورانگیز نیست؟ آن نکته بسیار شورانگیز و بسیار شایان ژرفنگری در این بخش از گزارش وندیداد که دانشپژوهان جوان را به درنگیدن در آن فراخواندم همیهنانم این است که این همپرسگی یا نشست رایزنی تنها میان اهورا و جمشید نیست. انجمنی که اهورامزدا از ایزدان مینوی فراهم آورده است در جهان مینو نیست، روی زمین است، در گیتی و بر زمین و در کنار رودی در سرزمین مقدس ایران است. این همایش یا این کنفرانس خدا و ایزدان با انجمنی که جمشید خوبرمه
از بهین مردم روزگار خود گرد آورده است با هم در یک جا به هم پرسگی و رایزنی می نشینند. به سخن دیگر این همایش بزرگی از خدایان و مردمان است برای چاره اندیشیدن و پیدا کردن راه برون رفت از یک رخداد بسیار بدشگون که پیش روست. یخبندان بزرگ، یخبندان در راه است و انجمنی فراهم آمده است. از خدایان، خدا، دستگاه ایزدان، جمشید و بهین مردمان با هم پرسگی کنند که خب بچه ها چه کنیم؟ یک زمستان پرمرگ در راه است، چه کنیم؟ چگونه زیستمندان را رهایی بخشیم از این دستاورد اهریمن؟ هر یک از این نکته ها، سنگ ها، یا بهتر است بگوییم گوهرهای گرانبهایی هستند که کاخ ورجاوند بنیاد فرهنگ ایران شهری را شالودریزی کردند. این کنکاشستان بزرگ که دادار آفریدگار به همراه همه ایزدان مینوی از یک سو و جمشید خورشید چهر به همراه بزرگان و بهین مردمان خردمند از سوی دیگر در آن گرد هم نشسته‌اند، بزرگترین و درخشنده ترین نمایش دموکراسی در فرهنگ ایران است که شوربختانه از دید فرهیختگان و روشنفکران و سیاست پیشگان کمندیش ما دور مانده است. خواهش میکنم یک دم چشمان خود ببندید و با خود بیندیشید که ما ایرانیان بر پایه همین داستان که سرشت دین هم دارد چه کاخ سر به آسمان کشیده‌ای میتوانستیم از دموکراسی به شیوه ایرانی برپا کنیم و چه اندوهگین است، چه اندوهبار است که فرهیختگان و روشنفکران و کنشگران سیاسی ما بی کمترین شناخت از داده های فرهنگ ایران شهری با کاسی گدایی در دست از مردم باختر زمین دموکراسی به شیوه اروپایی گدایی میکنند. داستان ما داستان شاهزادگانی است که به دست دزدان بیابانی از کاخ پادشاهی پدر دزدیده شدند و در زیر تیغ و تازیانه آنها ساندویچ های نیم خوردهشان را از میان خاکروبه ها جستجو کردند و خوردند و اندک اندک به دریوزگی و خوردن آنگونه خوراک های گندیده خو کردند، یا آنکه به یاد بیاورند که خود شاهزادگانند، به یاد بیاورند که بنیادگذاران آزادی اند، ولی میخواهند آزادی را از مردم باختر زمین گدایی کنند یا وام بستانند. آنگاه اهورامزدا به جم گفت ای جم هورچر پسر ویونگهان، بدترین زمستان بر جهان استومند فرود آید. خدا به جمشید میگوید جمشید جان خبر بدی دارم برای تو. باز در این همینجا نکته هایی هست، خواهش میکنم ژرف بنگرید. بدترین زمستان بر جهان استومند، استومند یا استومند یعنی گیتی، فرود آید که آن زمستانی سخت مرگ آور. ببینید چگونگی این زمستان مرگبار بی هیچ کماکاست با روزگار یخبندان بزرگ که ما میشناسیم این همانی دارد. یعنی یخبندان بزرگ در راه است. و چه شد؟ اهورامزدا آگاهی داد پیشا پیش از اینکه این یخبندان برسد به جمشید گفت که چنین است: آن بدترین زمستان بر جهان استومند فرود آید که پربرف است. برف ها بارد به بلندترین کوها، به بلندای اردوی. دانسته نیست که این اردوی اندازه است، متر است، یا اشاره به رود اساطیری اردویسار آناهیتا. ای جم، پیش از آن زمستان در پی تازش آب این سرزمین ها بارور گیاهان باشند. یعنی پیش از رسیدن این یخبندان بزرگ همه جا سرسبز و پربار است. اما در پی زمستان و از آن پس که برف ها بگدازند، اگر ایدر جای پای رمه‌ای در جهان استومند دیده شود،
شگفتی انگیزد. به سخن دیگر یخبندان آنچنان سخت خواهد بود که در پی آن همه زیستمندان از میان خواهند رفت و هیچ جانداری بر زمین بر جای نخواهد ماند. دایناسورها همه خواهند مرد، همه زیستمندان از میان خواهد رفت. چاره بیندیشیم. پس تو ای جم، پیشنهاد میکند اهورامزدا به جمشید، پس تو ای جم آن ور را بساز. ببینید خود اهورامزدا از ساختن ور یا آن زیرزمین، اون کنام زیرزمینی یا غار زیرزمینی ناتوان است، نمیتواند. به جم میگوید تو بساز. پس تو ای جم آن ور را بساز که از یک از چاربرش به درازای اسپریسی و تخمه های همه رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان را بدانجا ببر. برو در زیر زمین یک ور بساز. ور در اوستا یک پناهگاه زیرزمینی است که چنانچه خواهیم دید جمشید به راهنمود اهورامزدا برای رهایی مردمان از نابودی در برابر دیو مرگبار یخبندان پدید آورد. پس تو برو چنین جایی بساز که همه زیستمندان، سگان و گاوان و اسبان و الاغان و جانوران و مردمان را بتوانی پناه بدهی در آنجا. این بخش از داستان ایرانی همانندی بسیار شگفت‌انگیز دارد با برآمدن طوفان در داستان گلگمش و طوفان نوح در تورات و قرآن. در پایان این بخش آن داستان‌ها هم نگاهی خواهیم داشت تا برتری بینش و هستی‌شناسی ایرانی را نسبت به دین‌های ابراهیمی به سنجه بگذاریم. در اینجا تنها به همین یک نکته بسنده می‌کنم که همیهنانم این بسیار بسیار اهمیت دارد. سخنی که می‌خواهم بگویم خواهش می‌کنم به گوش بسپارید. نکته این است که در تورات و در قرآن پدید آورنده طوفان خود الله هست که طوفان برپا می‌کند، ولی در داستان جمشید پدید آورنده یخبندان پرمرگ اهریمن است. دیدید چه شد؟ در بینش ایرانی خدا نمیتواند پتیارگی کند. آنکه طوفان برپا میکند، آنکه مردمان و جانوران و همه زیستمندان را میکشد و نغمه شادمانی را از روی زمین برمیدارد، اهریمن است نه خدا. در گوهر و در سرشت خدا جز نیکویی هیچ نیست. خدا به تمامی نیک است، به تمامی زیباست، نمیتواند بدی کند، نمیتواند، حتی اگر بخواهد، که البته نمیخواهد. همان گونه که روشنایی و گرما در سرشت خورشیدند و خورشید نمیتواند تاریکی و سرما پدید بیاورد. آفریدن، سامان بخشیدن و بالاندن و شادی پراکندن و مهر ورزیدن نیز در سرشت و در گوهر خداست. خدا نمیتواند طوفان و یخبندان و زمین لرزه و دریا لرزه و بیماری و آتش فشان و مرگ‌های نابهنگام پدید بیاورد. این گونه پتیارگی ها زاده اهریمنند و الله همان اهریمن است. خدایی که ایرانیان برای خود ساختند نمیتوانست زیان رسان باشد. بدکارگی و بدمنشی را به دیوی به نام اکمن نسبت دادند تا خدای خود را از هر گونه پتیارگی و زشتکاری در پناه نگه دارد. خدای ایرانی نمیتواند خشم بورزد. خشم پدیده بدهنجار و بدشگونی است که دیوی به نام اشمع آن را پدید می آورد که او را دیو خشم خونین درفش هم گفتند. خدای ایرانی
نمیتواند طوفان بپا کند. آشوبگری و ویرانگری و تباه کنندگی به دیوانی مانند سعوروا دیو آشوب و اپوش دیو خشکسالی که در سپاه اهریمن هستند نسبت داده شد تا دست پاکیزه و پرمهر خدا به این گونه زشتی ها آلوده نگردد. در هستی شناسی ایرانی دادار آفریدگار نمیتواند مکر کند. مکاری و گمراه کنندگی به یکی از دیوان به نام اندرا که در سپاه اهریمن است نسبت داده شد. خدای ایرانی مکار نیست. خدا نمیتواند تباهی به بار بیاورد. تباهی کار دیوی به نام زعیریش در سپاه اهریمن است. کار خدا آفریدن و بالاندن و پروراندن و تخم نیکی پراکندن است. در اینجا نیست این خداست که با خرد همه آگاه و به نیروی پیشدانشی که دارد با جمشید خوبچهر که بر زمین شهریاری می کند و با بهین مردمان خردمند برای زنی می نشیند که راهی برای برون رفت از پدیده بدشگون، یعنی اون پدیده یخبندان پرمرگ، پیدا کند. زمان داریم افشین گرامی یا تقریبا به پایان رسیده زبانمون. ما برای 5-6 دقیقه دیگه مونده که بشه 1 ساعت و به هر حال فکر می‌کنم که بذاریم ادامه بحث رو برای هفته بعد اگر موافق هستین. و در ضمن من فقط اینو بگم که اون قسمتی که شما نیایش عبدالبها رو خوندین مربوط میشه به برنامه سوشیانت یا سوشیانس که ما تو 2 برنامه راجع به سوشیانس بود. فکر می‌کنم تو برنامه نخست شما تمام این آیین‌ها رو با هم مقایسه کردین که چطور این ایده به آیین‌های دیگه رفت و چه اتفاقی افتاد. و یادآوری کرد دادم رفته بود، نمیدونستم کجا این رو گفتم، ولی به یاد داشتم که در یکی از برنامه‌ها واسه این رو گفته بودیم. بله یعنی از همین مجموعه‌ای که الان داریم با هم صحبت می‌کنیم فکر می‌کنم برنامه 5م 6م یا 7مش مثلا همون برنامه باشه. و در ضمن این قسمت هم خب خیلی جالبه که اون به هر حال اینا تو همون برنامه سوشیان شما اشاره کردین که اینا داستان‌های ساخته شده از ذهن انسان هاست و در همون زمان همون داستان‌ها رو به عنوان داستان معرفی شد. هیچ تقدسی تو این داستان‌ها وجود نداشت تا اینکه رفت به آیین‌های ابراهیمی و اینا مقدس شد. دفعه شد کلام خدا و اینی که اگر شما چپ بری راست بری یه گوشه‌شو بخوای قبول نداشته باشی میشی محارب، میشی مهدورالدم و از این صحبت‌ها. یعنی ادامه همون مقدس سازی شد در همون داستان‌هایی که به عنوان داستان ساخته ذهن بشر و فقط برای اینکه مردم یه ایده‌ای داشته باشن برای زندگیشون ساخته شده بود. و خیلی جالبه که در این داستان‌هایی که ایرانی‌ها ساختن اون خدایی که برای خودشون ساختن و اون خدایی که قراره که مثل اون رفتار بکنن، خدایی که فقط نیکوکاری میکنه، خدایی نیستش که بخواد خشم بگیره نسبت به کسی یا کسی رو مجازات بکنه. چیزی که ما میبینیم تو ادیان ابراهیمی چنین چیزی وجود نداره و این به نظر من همون نکته‌ای که شما خیلی روش تاکید میکنیم و واقعا همون چیزی که ما باید بهش ببالیم که این اندیشه‌ای که در ایران بوده به این ترتیب بوده. فقط خواستم اینو اضافه بکنم. سپاسگزارم افشین گرامی، بسیار سپاسگزارم. ببینید خودت تو گفتی خدایی که ایرانیان ساختن. همه خدایان، همه الهان ساخته و پرداخته ذهن آدمی هستند. برون از ذهن آدمی هیچ یک از اینها نیستن، نه خدا، نه الله، نه یهوه، نه دیگران، هیچ کدام. همه را مردمان ساختن. برتری ایرانی این است که خدا این میسازد این گونه. ایرانی هم برای خود خدا میسازد، ولی خدا این میسازد زیبا، خوشبو، دلانگیز که میتوان با او زیست، میتوان او رو دوستش داشت. از این روح هست که من دلباخته خدایم. چرا؟ چون همه زیباست، جز زیبایی هیچ نداره. این گوهر که نامش رو گذاشتیم خدا یا نیاکان ما نامش رو گذاشتن خدا، برآمده از ذهن و خوشپرداز نیاکان ماست و چه زیبا آفریدن این خدا را برای خود. خدا آنها را نیافرید، آنها خدا را آفریدن ولی زیبایش آفریدن. دیگران هم الله آفریدن و ببینید چه زشت آفریدن. آنچه که ایرانیان دیو گفتند آنها الله گفتند.
آنچه ایرانیان اهریمن نام دادن آنها گفتن این الله است. اینجاست اون برتری ایرانی که من به ایرانی بودنم به خود میبارم و بسیار دوست میدارم خدای ایرانی و میرزمم با همه کسانی که واژه خدا را برای الله یا برای دینهای ابراهیمی به کار میبرند. خواهش میکنم شما پسران و دختران خوبم این کار نکنید. خدا را نجات بدهید، خدای ایرانی را نجات بدهید از دست این فتیارگان، از این دیوان دینهای ابراهیمی. سپاسگزارم. افشین گرامی، بگذاریم برای نشست دیگر دنباله سخن رو. حتما. و در ضمن ابتدای برنامه شما صحبتی کردین، خواستم بگم که این افتخار ماست که ما در کنار شما هستیم و از شما یاد میگیریم. اگر صحبتی نیست تا دیداری بعد، بدرود. سپاس. سپاسگزارم. بدرود.